This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian آموزش زبان فارسی. کلید تمرین 58. یک. او هیچ چیز یادش نمی آید. 2. شما همه چیز یادتان رفته. 3. متاسفانه اسم شما یادم نمی آید. 4. آنها کی گرسنشان می شود؟ 5. سیما اصلا سردش نمیشه. 6. زود باش، مهمانها گرسنشان هست. 7. نگران نباش، من موقع رانندگی خوابم نمیگیرد. 8. پسر شما داره خوابش میبره. 9. یادم رفت چی گفتم. 10. به نظر شما او سردش بود؟ 11. نه تنها سردش نبود بلکه گرمش هم بود. 12. او خیلی زود خنده‌اش میگیرد. 13. من از رنگ بنفش خوشم نمی آید. 14. او از خواندن بیشتر از نوشتن خوشش می آید. 15. من از آدم تنبل خیلی بدم می آید.